بسم الله الرحمن الرحیم. بینندگان مجموعه رسانه امام حسین علیه السلام، سلام علیکم، وقت شما بخیر. عذرخواهی میکنم که با دقایقی تأخیر خدمت شما میرسیم. الحمدلله رب العالمین، با این همه احوال توفیق این رو داریم به صورت زنده و مستقیم از استدیوی بین الحرمین مجموعه رسانه امام حسین علیه السلام، شهر مقدس کربلا، از همجواری حرم مطهر آقا سید الشهدا سلام الله علیه، با برنامه سلام کربلا در خدمت شما بزرگواران هستیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها عدد ما حاط به علمك. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والناصر، واجعلنا من أنصاره وأعوانه. اللهم لعن الجبت والطاغوت، اللهم لعن أبا الشرور وأتباعه. عزيزان بيننده عزيزين، كه بخاطر قطعی برق با تأخیر خدمت شما رسیدیم، یه بار دیگه انشاءالله عذرخواهی ما رو بپذیرید. الحمدلله رب العالمین، امروز هم توفیق این رو داریم به رسم روزهای شنبه و دوشنبه و چهارشنبه که در خدمت جناب آقای دکتر محمود زنگر متخصص طب اسلامی و چینی بوده، امروز هم هستیم الحمدلله رب العالمین. امیدواریم بیشترین سوال ها رو بتونیم خدمت این بزرگوار تقدیم بکنیم و انشاءالله جواب هاش رو بگیریم. فقط یک نکته قبل از اینکه من خدمت آقای دکتر برسم، عرض بکنم از اینکه این همه پیام محبت آمیز برای ما فرستادید ممنونیم، متشکریم. ما میتونم بگم 98% پیام های شما رو قرائت کردید. شما بزرگوارانی که مرتب تماس گرفتید و نتونستید خدمت آقا سید الشهدا سلام الله علیه سلام بدید، یا شما بزرگوارانی که پیام فرستادید که مطب آقای دکتر در عراق کجا هست، عرض بکنم کربلای معلا منطقه حر، و باز اعلام بکنم شماره این برنامه 227 هستش. انشاءالله با سوال هایی که شما فرستادید خدمت های دکتر تقدیم میکنیم. دقت بکنید، اغلب سوال ها مشابه هم هستش، مگر که بیماری خاصی فردی داشته باشه که ما اون رو متمایز میکنیم. فقط هر جایی که خدای ناکرده شک کردید که این مورد بیماری با بیماری شما نمیخونه، سرخود نخواهید برای خودتون درمان ایجاد بکنید، مگر مواردی که آقای دکتر اعلام میکنن. الان این نسخه که من میگم به فرض مثال حالت عمومیت داره، به فرض مثال فردی کلیت روده داره، اگر ایشون یک داروی عام رو اعلام بفرماین، خودشون هم تذکر میدن که اگر ممنوعیت داره همه کس نمیتونه مصرف بکنه. این موارد رو دقت بکنید. اجازه بدید من از به نیابت از شما و به قول معروف خدمت جناب آقای دکتر محمود زنگن متخصص طب اسلامی و چینی، ورودشون رو به مجموعه رسانه امام حسین علیه السلام و
استدیوی بین الحرمین عرض خیر مقدم و عرض سلام دارم جناب دکتر. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. صبح شما بخیر، صبح بیننده عزیز بخیر. من در خدمت هستم انشاءالله. خواهش میکنم انشاءالله که صحیح و سالم باشید جناب دکتر. من با اجازتون از همین الان شروع بکنم، مستقیما برم سراغ سوالها. خدمت شما عرضم، عزیزی برای ما سوالهای متفاوتی، سه تا سوال داشتن که خیلی به قول معروف با هم تفاوت داره، هم کمتر داشتیم. اول از همه اینکه خواستن خانومشون 6 ماه هستش که ایشون تقریبا میشه اینطور که خودشون نوشته فراموشی پیدا کرده. خانومم تازگی ها فراموشکار شده 6 ماهه، چه دارویی مصرف کنه؟ فکر هم زیاد میکنه، قند و چربی و فشار خون هم نداره، هیچ دارویی و یا مسئله خاصی نداره. قد 165، وزن 75، گروه خونیشون رو نمیدونن، اما سنشون 49 سال. حالا این اولین قسمت از سوالشون تا انشالله بعدیاش. بله، بسم الله الرحمن بسم الله الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم واهلك ولعن عدوهم ومن خالفهم من الجنة والإنس أجمعين آمين رب العالمين. بابت فراموشی نه، اگر شرح میدادن علایم بیشتر که میتونیم تشخیص میدیم آیا این الزایمر هستش یا نشانه های الزهایمر یا نه چیز دیگه مختلف. عموما نسخه میدم بهشون برای هر کی که فراموش میکنه هر چی که. ببین، بعضی موقع فراموشی داریم کوتاه مدت، بعضی بله بلند مدت. دو تا حافظه داریم در مغزمون، یکی برای حافظه های مثلا الان کلید گذاشتم کجا گذاشتم نمیدونم، موبایل گذاشتم نمیدونم کجا گذاشتم، آینکم یا میخوام جای برم فراموش کردم، این حافظه کوتاه مدت میگم بهش. اختلال ایجاد میشه تو این حافظه. بعضی یا نه اختلال ایجاد میشه تو حافظه بلند مدت که مثلا من چی میگم، مثلا پدرم فراموش کردم اسمش چیه، کیه، این شخص کیه، کجا رفتم، کجا اومدم، خونمون کجا بود، در کوچیکی کجا بودم، اینجوری هستش. این مشکل اساسیه اینجا. اما این حافظه کوتاه مدت مشکل اساسی نیست. بعضی از شک ایجاد میشه، بعضی از استرس ایجاد میشه، بعضی از عصبانیت، از فشار خون و چربی خون بالا ایجاد میشه، اما عموما از کمبودی فسفر. حافظه نیاز داره به فسفر. فسفر بدنمون تمرکزش در مغزه. این خانم احتمال داره مصرف میکنه زیاد از لبنیات. لبنیات برای هضم اسید لکتیک داره، برای هضمش نیاز داره به فسفر. فسفر در مغز وجود داره. چه وقت لبنیات میل میکنه میخواد هضم میشه، از مغز فسفر بدنش کمه، از مغز که ذخیره شده تو فسفر میکشه برای هضم، و اینجوری حافظش کند میشه، فراموش کار میشه. حتی احادیث اهل بیت سلام الله علیهم میگن اجتناب از لبنیات زیاد به خاطر تولید خلط بلغمی زیاد ایجاد میکنه. و پنیر در صبحونه، میگه 40 روز صبحونه پنیر نخورید، به خاطر همین مشکلات اختلال حافظه ایجاد میکنه. در اولین چیزی باید لبنیات ترک کنه. اگر قند خون نداره مویز مصرف میکنه، 21 دونه مویز میاره، 1 کیلو 2 کیلو مویز، 7 مرتبه سوره مبارکه یاسین میخونه رو اون مویز، 21 عدد، نشه 20 نشه 22، 21 عدد صبحونه نشتا میل میکنه. این یه چیز. یه چیز دیگه، مغز گردو فوق العاده عالیه و پر از فسفر، هم مرتبا روزانه 2 بار 3 بار مصرف میکنه، از مغز گردو هم مفیده. یا همزمان غیر از این 2 21 عدد مویز، همزمان
یعنی اون صبح نشته صبح باید مصرف بکنه، بعدش بعد دو ساعت پنج ساعت عصری مویز با مغز گردو با هم میجوند، نه اول مویز بعدن مغز، نه با هم زمان مغز گردو و مویز اینو بجوند، خیلی مفیده، خیلی مهمه. یک گیاه به نام جینکا اسمش، خیلی مفیده برای حافظه و برای مغز. کورکومین یا چای زردچوبه مفیده برای حافظه و برای مغز، برای پاکسازی سلول های مغز و کشیدن رطوبات از مغز خیلی هم مفیده. 100 گرم زردچوبه اصل، یک قاشق غذاخوری فلفل سیاه مخلوط میکنن با هم دیگه، یک قاشق چای خوری از این مخلوط در یک لیوان آب جوش حل میکنن، دم میکنن، میل میکنن، با یه خورده آب لیمو ترش اضافه میکنن روش و میل کنن دو بار سه بار یک ساعت بعد از هر وعده غذا. ممنونم جناب آقای دکتر. دومین سوالشون همین بود که عرض کردم، حالا البته نه تنها ایشون، خیلی از بزرگواران سوال کرده بودن که مطب به حضرت عالی کجاست، ما عرض کردیم. و اما آخرین قسمت از سوالشون نوشتن که من بیماری پوستی پروریازی یا همون صدف دارم، تمام بدنم سوز بارون میشه، پوست میذاره، تا با کرم کلوبوتازول و بتامتازون، منظورشون پمادها و کرمهای کورتونه و وازلین چرب میکنم خوبه، بعد از دو سه روز که چرب نمیکنم دوباره بدنم پوست میندازه، قند و چربی و فشار خونم ندارم، کبدم چربه و آزمونهای کبد بالاست، قد 185، وزن 73، گروه خونی آی مثبت، سن 55. بله. مشکلات بزرگیاسیس از عوض شدن یا بالا بودن خلط بلغمی در پوست و در پوست بدن. باید مصرف میکنین غذاهای یا گیاهان که محلل برای بلغم از زیر پوست، نظیر بادیان. بله. دم کردن بادیان محلل و مسهل خلط بلغمی از پوست، بادر نجوبه همونطور، بهار نارنج همونطور، چیزهای مفید برای این. اما درمان اساسیش یا علت اساسیش بعد از خلط پاکسازی خلط، علت اساسیش کمبودی ویتامین B3، ویتامین D، ویتامین A و ویتامین E. این چهار تا ویتامین اگر تأمین کردن و استفاده کردن تو بدنشون، الان استفاده داخلی باید باشه مهمتر از استفاده خارجی، به سمت بهبودی میشن انشاءالله. استفاده کردن از روغن نیم، نیم به نام عربی، نمیدونم فارسیش اسمش چیه، حالا اگر همون بله. معنای لغویش بخواد باشه خب میشه نصف. بله، نه معنای لغوی نیست، ولی خود گیاه نیم اسمش، یه گیاه بله. به نام نیم، این باید روغنش مصرف میکنن رو پوست. خب یه نسخه دیگه هم میدم قبل از استفاده کردن، این روغن، ببخشید، سرکه انگور، سرکه انگور خالص، میزان مساوی مخلوط میکنن با آب پیاز، پیاز رنده میکنن، آبش میگیرن، میزان مساوی از این چقدر چجوری میخوان، چقدر مثلا نیم استکان از این، نیم استکان از این، استکان از این، استکان مخلوط میکنن اینها و با پنبه میمالن روزی سه مرتبه رو خود بزوریازیس. بله. این درمان، این نسخه برای اگزیمان مفیده و برای بزوریازیس هم مفیده. وازلین، مقدار 100 گرم وازلین با یک قاشق غذاخوری پر بزرگ یا یک قاشق و نیم غذاخوری از روغن قطران گیاهی به نام قطران گیاهی. بله. بله، یک مایع بودو داره، خودش از سوختن زغال، از سوختن چوب جمع میشه و به نام قطران گیاهی
این مخلوط میکنن، وازلین با قطران گیاهی مخلوط میکنن، خوب با هم میزنن و این استفاده میکنن به روزانه مرتب، روزی دو مرتبه، سه مرتبه، اگر خوب شدن یه مرتبه مصرف میکنن و اگر حس میکنن یه جایی میخواد همون شروع میشه به خارش، اینا هم بمالن به جاش. خیلی مفیده برای بزوریازیس. بله، این تقریبا نسخه که من کار میکنم باهاشون، تخلیه خلط غالب و اینها، که با تغذیه سالم، یعنی برنامه غذایی کیتو باید انجام بدن. خب اینها اگر انجام دادن به مدت بین 3 ماه دیگه بستگی داره به شدتش و به مدتش و به عمر فرد و به گروه خونش و به میزان خلط بلغمی که جمع شده زیر پوستش، اینها مسلماً تقریبا بین 3 ماه تا 6 ماه از بین میره دیگه تا آخر عمر انشاءالله. انشاءالله خدا خیرتون بده. و اما باز سوال بعدی نسبت به بقیه داشتم، من چندین سوال در ارتباط با دفع پروتئین از کلیه، منتها این سرکار خانم چون داروهای خاص مصرف میکردن به صورت جداگونه خدمت شما عرض بکنم. بنده یک خانم 50 ساله، گروه خون B مثبت، وزن 80 کیلو، دفع پروتئین کلیه دارم، قرص هیدروکلوروتیازید برای دفع ادرار میخورم، قرص فشار لوزارتان 25 استفاده میکنم. زحمت بکشید نسخه درمان و رژیم غذایی رو برام بگید لطفا. از جناب آقای دکتر محمود زنگنه هم کمال تشکر رو دارم. اجرتون با امام حسین علیه السلام. انشاءالله خیر. این مشکلش مشکل بالا بودن فشار خون. فشار خون یعنی چه وقت خون خب نمیرسه برای سلول های کلیه، شروع میشه به تخریب و این کلیه دیگه کارش راحت انجام نمیده و مشکلات زیاد ایجاد میشه از لحاظ تنقیه و تخلیه و دفع پروتئین یا دفع املاح و این چیزها، یا جمع شدن املاح و رسوب شدن املاح و تشکیل شدن سنگ ها. مشکلش در اساسیش در فشار خونش. خب شروع میکنیم با برنامه غذایی، تخلیه خلط غالب، برنامه غذایی کیتو همین که صحبت کردیم. یه نکته باید ذکر میکنم، اونها که شروع میکنن، اولین چیزی که شروع میکنن با این برنامه غذایی کیتو، چهارمین روز فشار سردرد ایجاد میشه براشون، این طبیعیه. پنجمین روز از بین میره این سردرد، ولی باید مایعات یا آب باید مصرف میکنن زیاد. این یک عارضه ایجاد میشه براشون. خب عارضه دومی یبوست ایجاد میشه براشون. یبوست یعنی چی؟ یبوست یعنی کم بودن مایعات در بدن. فقط روزانه 3 لیتر، بین 2 لیتر و نیم تا 4 لیتر آب میل کنید، ببین یبوستتون از بین میره تو این برنامه غذایی کامل بدون هیچ مشکل. این خانم باید برنامه غذایی کیتو اتباع میکنه و بعد از 2 روز تا 3 روز فشار خونش منظم میشه و حتی داروهاش هم ترک میکنه. در ضمن باید استفاده میکنه از روغن سیر یا دانه سیر، حب سیر بل میکنه روز 3 مرتبه قبل از هر وعده غذا، یا کپسول سیر، روغن سیر هست وجود داره، سافت جل میشه مصرف کرد ازش، یا همون نسخه لیمو ترش با سیر که صحبت کردیم بابتش، هم پاکسازی برای خون، برای کبد، چربی کبد و برای فشار خون، اینا منظم میکنه، تقویت میکنه هم کلیه. این بابت فشار خونش، یعنی باید تنظیم میکنه که درمان میشه، دفع نمیکنه پروتئین از کلیه. خب انشاءالله. الان چیکار میکنیم برای کلیه؟ درمان اساسی طول میکشه بین 1 تا 2 ماه که اون سرحال سر جاش میشه و اصلاح میکنه خودش و دیگه پروتئین دفع نمیکنه.
دنب گیلاس، جوشانده دنب گیلاس خیلی مفیده براشون. شعر چی میشه؟ جو. بله جو. ببخشید من بعضی همیشه با ترجمه میکنم، یا از انگلیسی یا از سوئدی یا از عربی برای فارسی اینجوری. خدا کمکتون. بله جو، باید تف میدن رو تو مهتابه بدون روغن بدون هیچ چیزی تا رنگش به قهوه‌ای تبدیل میشه. اینم یک نسخه تا الان ندادم، این نسخه مفیده برای اونها که مشکلات کلیه، برای فشار خون، برای چربی خون، برای قند خون، برای پاکسازی خون و کبد و کلیه، فوق العاده مفیده. ولی اونها که فشار خون پایین دارن حق ندارن مصرف میکنن از این، و به جای قهوه و چای میشه مصرف کرد. اصلا یه نوشیدنی گرم، خوشمزه، خوشبو، خوشتب، فوق العاده که تصور ندارم. استفاده کنن از این جو. یک کیلو میارن تب دیدن تو مهتابه رو آتیش، به حالت قهوه‌ای به رنگ قهوه در میاد، و یه خورده ازش دو قاشق سه قاشق دم میکنن ازش و میل میکنن مرتب روزانه دو مرتبه سه مرتبه. اونها که فشار خون دارن دعا کنن برای من و برای شما و برای اعضای شبکه. واقعا فشارشون میاد پایین و حتی دارو مصرف نمیکنن دیگه، ترک میکنن داروهاشون. اینم مفیده برای کلیه. استفاده کردن از سمغ عربی، سمغ عربی یه قاشق غذاخوری در یک لیوان آب جوش حل میکنن و میل میکنن، خیلی مفیده براشون. کاکل ذرت با جعفری، کاکل ذرت با جعفری، مخلوط کردن کاکل ذرت با جعفری جوشانده اونها، میل میکنن روزی دو مرتبه سه مرتبه، مفیده برای فشار خون، برای پاکسازی کبد، برای پاکسازی خون، برای کمخونی. واقعا مفیده اینا. در خدمتم دیگه، این نسخه تقریبا مفصل. خدا خیرتون بده. فقط من یک سوال همون لحظه به نظرم رسید که بپرسم، ولی گفتم حرف شما رو قطع نکنم. درست فهمیدم فرمودید برای کبد، یعنی افرادی که کبد چرب دارن این مورد جوی تفت داده هم مفیده و مورد مصرف. حتی اگر منظم نبودن کارهای کبد یا انزیم کبد، اینم مفیده براشون. بله ممنونم خدمت شما عارضم. در حدود 4 دقیقه وقت داریم. با سلام، مادر بنده 53 ساله هستن، چروک زیادی نسبت به سنشون در صورتشون دارن. از آقای دکتر زنگنه بزرگواری بفرمایند راه حل درمانیش رو به من بگن. گروه خونیشون آی منفیه و داخل چشمشون یک تکه ناخون، یعنی ناخون گوشتی دارن که به شکل لکه قرمز رنگ داخل چشمشون رفته. به پزشک مراجعه کردن، پزشک عمل جراحی توصیه کرده. این دو مورد رو ایشون بابت چشمش یه قطره آب پیاز تازه، یعنی هر وقت که میخواد قطره میذاره، پیاز رنده میکنه، آب همون لحظه میگیره تو دوتا چشاش بندازه 3 مرتبه در روز، بعدش به نیم ساعت یه قطره عسل خالص طبیعی باید باشه. این مصرف مشکلش انشاءالله دفع میکنه. انشاءالله. اما بابت چی بود؟ فراموش کردم. چروک. صورت میگن نسبت بله. به سنشون خیلی چروک بله. داره. کم بودن کلاژن بدنشون و کم بودن سیلینیوم و کم بودن ویتامین ای بدنشون. اینا ستا نیاز دارن. کلاژن باید مصرف میکنه. از کلاژن الان طبیعی میشه مصرف کرد، از بون بروث، ساق قلم گاو بله. بشکنن و 4-5 ساعت 6 ساعت میذارن رو آتیش و بعدن میل میکنن آبش. کله پاچه یا همون پای پاچه، خب با پاچه گوسفند بله، با پوستش بله بله، بجوشونن
آبش، همون آبی که حاوی در میاد، همون پر از کلاژین، یا کلاژین مصرف میکنن تو داروخونه وجود داره، کلاژین پلوس سه ویتامین سی، این میشه مصرف کرد ازش. مرتبا به مدت 6 ماه باید نیاز داره مصرف میکنه، سیلینیوم باید مصرف میکنه، ویتامین ای باید مصرف میکنه، ویتامین ای هم باید مصرف میکنه، اینها که نیاز داره بدنشون. با تغذیه سالم بعد از 2 ماه 3 ماه میبینن چروکشون از بین میره، کم میشه چروکشون. یه ماسک میدم بهشون، مفید هم براشون، از 7 کالا چی میگم بهش ما، همین ماست ماست سفین، بله همین، نه بله. ماست معمولی، از این ماست، یا ول کن این ماست یه کار دیگه، مایونز طبیعی، مایونز طبیعی خودشون مخلوط میکنن با خیار، خیار یه تیکه خیار با پوستش قارچ میکنن، میندازن میکس تو دستگاه میکس با خود مایونز، حالت خمیر در میاد، حالت کلش حالت مایونز، میمولن به پوستشون به مدت 30 ثانیه دوبار در روز. بعد از شستن این استفاده میکنن از روغن جوونه گندم، فوق العاده مفید براشون، میبینن پوستشون عوض میشه بعد از 1-2 هفته، خیلی فرق میکنه، اصلا آنی 2-3 روز فرق میکنه، ولی 2-3 هفته اگر ادامه میدن میبینن اصلا یه جوری پوستشون عوض میشه. خب جناب دکتر اسخای میکنم این سوال باز به نظر، چون من به قول معروف به عنوان یک بیننده احتمال داره این مسائل برای بیننده پیش بیاد، از شما خواهش کنم بزرگواری بفرمایید، بومروث یا همون اون پاچه گوسفند که اینها فرمودید، خب اینها حاوی چربی زیادی هست، گرچه چربی طبیعی و حیوانیه، این برای افرادی که اصلا چربی خون، فشار خون، غلظت خون اینها دارن مشکلی نداره آیا؟ ببین یه چیز میگم، من همیشه توصیه میدم، ببین الان یک نسخه غذایی من چاپ شدم توش بومروث اساسی برای هر بیماری، ولی چی باید میدیم بهشون؟ برنامه غذایی با این، اما اگر میخوان استفاده میکنن فقط این، با نون مصرف میکنن و اجتناب نمیکنن شکر و قند و میوه و اینا، این چیزا ضرر داره براشون، ضرر واقعا ضرر داره. اما یه چیز دیگه میشه کار کرد اونها، ولی تغذیه از داخل ما نیاز داریم، همون چربی که جمع میشه رو خود توی اون ظرفی که اینها رو جوشوندن و آماده کردن، بله اون چربی اگر جمع میکنن و میمولن با پوستشون، فوق العاده مفیده، حتی برای استخون هم مفیده، حتی برای اونها درد مفصلی داره مفیده، اون بچه ها که راه نمیرن مفیده براشون، که یه خورده تنبل هستن، یه خورده کمبودی ویتامین د هم دارن، مفیده براشون، فوق العاده مفیده. همین کل تغذیه یا کل خلاصه این بومروث وجود داره در این چربی. خدا خیرتون بده جناب دکتر، ما وقت برنامه‌مون تموم شد، امیدوارم هر جا که تشریف میبرید صحیح و سالم باشید، خدا حفظتون، امیدواریم بتونیم، حالا نمیدونم، انشاءالله که بودید اینجا با توجه با این وضعیت پیش اومده، احتمالاً بتونیم در ایام فاطمیه هم در خدمت شمای بزرگوار باشیم، چون از هفته آینده فاطمیه به روایت 75 روز شروع میشه، و اگر که شد خدمتتون باشیم که فبه حل مراد، اگر نشد انشالله هر جا هستید صحیح و سالم باشید، هر اون چه حرم تشریف مرید انشالله هم ما و هم بینندگانمون رو از دعای خیرتون فراموش نکنید، و مطمئن باشید بنده هم انشالله دعاگو و نائب الزیاره شما و خانواده محترمتون خواهم بود، با این که حقیقتاً بینندگان با این پیام هایی که برای ما فرستادن، من عذر تقصیر دارم خدمت شما، همشو بهتون منتقل نمی کنم، خیلی ها هستن که تشکر میکنن از حضور حضرت عالی در استدیوی بین الحرمین مجموع رسانه امام حسین علیه السلام بابت راهنمایی هایی که می کنید، و یه مقدار گلمندن که چرا سوالاشون دیر به دیر جواب داده میشه، که
اونم من از شما عذرخواهی میکنم، حقیقتا تقصیر ما نیست. متاسفانه سوالهای پزشکی خیلی زیاده و مدت برنامه ما هم محدود، گرچه خود جناب آقای دکتر محمود زنگنه هم خیلی مشغولن و ما حتی المقدور دلمون نمیخواد ایشون رو اذیت بکنیم. به اقتضای وضعیت کاری خودشون، خود بزرگوارشون میفرماین که آقا من میتونم بیام یا نمیتونم بیام، چون همه این کارشون لوجه الله و برای به قول معروف باقیات و صالحات خودشون و اموات خودشون، و انشاءالله که به هدف اجابت برسه. تمام دعاهایی که شما بزرگواران در حق این عزیز میکنید. شما این دکتر خیلی ممنونم از حضورتون. شما لطف دارین، واقعا بیننده هم لطف داره. این وظیفه من، یعنی کمترین چیزی که میتونم انجام بدم همینه. انشاءالله هم خدا طول عمر بده به ما که میتونم در خدمت شما بیننده عزیز باشم. خیلی ممنونم از حضور شما، متشکرم. خدمت شما خداحافظی میکنم، امیدوارم صحیح و سالم باشید. عزیزان بیننده با ما همراه باشید انشاءالله تا شروع پارت سلام دادنهای شما خدمت آقا سید و شهدا با ذکر شریف اللهم عجل لولیک الفرج.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا، وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتظاهر الزمان علينا. فصل على محمد وآله، وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله، وبضر تكشفه، ونصر تعزه، وسلطان حق تظهره، برحمتك يا أرحم الراحمين. عزیزان بیننده، الحمدلله رسیدیم به اون پارتی که صدای شما به کربلای معلا برسه. فقط اجازه بدید قبل از اینکه تماس ها رو عزیز دلمون صدا بردار محترم این سید بزرگوار که خدا انشالله رحمت کنه پدرش رو و سلامتی به خودش و خانوادهش بده، قبل از اینکه این تماس ها رو باز بکنه، خدمت آقا سید و شهدا بنده به نیابت از شما دست ادب به سینه بگذارم انشاءالله. خدمت اربابمون آقامون سید و شهدا سلام الله علیه عرض سلام داشته باشیم و بلا فاصله برگردیم و صدای شما رو به کربلای معلا برسونیم. شماره تماس الان زیرنویس میشه که شما بتونید شماره بگیرید، منتهای امر الان خطتون وصل نمیشه تا بعد از سلام. آماده اید؟ هر که دارد هوس کرب و بلا، بسم الله. صلی الله علیک یا مولای یا ابا عبدالله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى أم المؤمنين، السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين، السلام عليك وعلى أمك أم البنين حليلة أمير المؤمنين، السلام عليك وعلى أختك الحوراء زينب، السلام عليك وعلى عزيزة الحسين رقية، يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كروبنا بحق أخيك الحسين، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. برده رنج را چه کسی گنج میدهد، یک یا حسین گفتم و آقا ترین شدم. زیارت هاتون قبول باشه. عذرخواهی میکنم اگر میبینید سریع سلام دادم، به خاطر این بود که جناب کارگردان فرمودن که آقا صدای مردم هر چه زودتر برسه به آقا سید الشهدا انشاءالله دلهاشون یه مقدار آروم میگیره. من هم امتثال امر کردم و سریع سلام کوتاه دادیم که انشاءالله صدای شما رو زودتر به کربلای معلا برسونیم. شماره تماس برنامه ما 20964-771-616-71-20 در اختیار شما و همه اون عزیزانی که دلشون میخواد خدمت آقا سید و شهدا عرض سلام و عرض حاجت داشته باشن. از این که راه های دیدن مجموعه رسانه امام حسین علیه السلام و این شماره تماس برنامه رو بهشون، به اون عزیزانتون که در جای جای این کره خاکی زندگی میکنن هدیه میدید، ما از شما متشکریم و امیدواریم این
عمل خیر و خداپسندانه شما انشاءالله مورد رضای خدا بی بی فاطمه زهرا سلام الله علیها دوات مقدسه اهل بیت خاصه آقا امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف قرار بگیره. و اما اولین تماس رو دریافت بکنیم. سلام علیکم و رحمت الله. سلام علیکم، خسته نباشید. متشکرم خواهرم، بفرمایید خدمت آقا سید و شهدا عرض سلام داشته باشید. با اجازه. خواهش میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبد الله، السلام علیک یا ابا عبد الله، السلام علیک یا ابن رسول الله، السلام علیک یا ابن نبی الله، السلام علیک یا امیر المؤمنین و ابن سید الرسولین، السلام علیک یا خانم فاطمه زهرا سیدت نساء العالمین، السلام علیک یا خانم رقیه، السلام علیک یا صاحب خانم زینب، السلام علیک یا ابو الفضل مبارک، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج. قبول باشه خواهرم، ان شاء الله حاجت روا باشید و هر چه زودتر مشرف بشید کربلا. ممنونیم از تماستون. و اما بلا فاصله بریم برای تماس بعد. سلام علیکم و رحمت الله. عزیز تماس گیرنده، از اینکه صدای ما را از طریق تلفن بشنوید ممنوندارتون میشیم. سلام علیکم. سلام علیکم آجی، خسته نباشید، وقتتون بخیر. وقت شما بخیر. بفرمایید زیارت کنید آقا سید الشهدا رو. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبد الله و علی ارواح التي هلت بفنائک، علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت الليل و النهار، فلا جعل الله آخرت العهد منی لزیارتکم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وجميع ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا قمر بن ياشر أبو الفضل عباس صافي دشك البراء، السلام عليك يا فاطمة السيدة النساء العالمين، السلام عليك يا زينب، السلام عليك يا زينب، السلام عليك يا مهدي، السلام عليك يا مهدي. حاجي إن شاء الله دعا كنت كأرش زي مريجي كنا بطرف بشه وما بيان بابوس آغا إمام حسين عليه السلام. إلهي آمين. انشاءالله حاجت روا باشید برادر بزرگوارم. انشاءالله هر چه زودتر همینطور که فرمودید با رفع این بیماری و این گرفتاری بتونید راحت مشرف بشید کربلا و از نزدیک زائر امام حسین علیه السلام باشید. ما هم همانندی که دعاگوی همه عزیزان بیننده هستیم قطعا دعاگو و نائب الزیاره شما و خانوادتون هستیم. ممنونم از تماستون. و اما تماس بعد رو دریافت کنید. بفرمایید خواهرم. سلام علیکم. سلام بر شما، سلام به همکارای شما. علیکم السلام و رحمت الله. باشین با خانواده، همیشه سالم باشین، همیشه دعاگوی شما هستم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبدالله الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. السلام علیکم یا فاطمه زهرا یا بنت محمد یا رسول الله یا ابا عبدالله. السلام علیکم جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام علیکم یا ابو الفضل عباس یا امیر المؤمنین. السلام علیکم یا قمر بن یاشی. السلام علیکم بنیابدی مادرم، بنیابدی پدرم، بنیابدی مادر شوهرم، بنیابدی خانوادم، بنیابدی بچه هم. خدایا انشاءالله این مریض کنه نارو شفا کنه، جهان بطرف کنه. خدایا همه این مریضای جهان رو شفا بده. این مریض منظور دنیای شفا یا جل بده. آقا جان و جان همه این مریضای دنیا رو در سر دمین کرده شفا یا جل بده. این مریض منظور دنیای شفا یا جل بده. الهی آمین. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر. ممنونیم از تماستون خواهر بزرگوارم، انشاءالله حاجت روا باشید. و اما تماس بعد رو دریافت بکنیم. سلام علیکم. الو
عزیز تماس گیرنده صدای بنده رو دارید؟ سلامون علیکم. سلامون علیکم. بفرمایید خواهرم زیارت کنید. السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک یا ابن رسول الله، السلام علیک یا ابا الفضل العباس، السلام علیک یا امیر المومنین. دست شما در نکنه، ممنون از برنامه خوبه. قبول باشه انشاءالله، حاجت روا باشید. ما هم از شما ممنونیم بابت تماس کوتاهتون. انشاءالله حاجت روا باشید. یا علی مدد. و اما تماس بعد. سلام علیکم. سلام. خوبی نهای میتلاف داده؟ ممنونم، متشکرم. بفرمایید زیارت کنید آقا سید و شهدا رو. دستتون درد نکنه، ممنونم. خواهش میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبدالله علی الارواح التي علت بفنائك، علیک منی سلام الله ابدا ما رضی علیک علا جهنم و قدل دارف. السلام علی الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. السلام عليك يا باب الحوائج يا باب الفصل الأقدس. السلام عليك يا زين الدكتور. السلام عليك يا عزت الروحية دكتور حسين عليه السلام. السلام عليك يا مكتبنا يا صاحب الزمان. اللهم عجل لوليك الفرج. آقای میرخلف زاده. بله خواهرم. امروز رفتین حرم، ما این مشکل داریم، امشالا التماس دعا. اگر همکاراتان حرم الان براشون میشه زنگ بزنین، التماس دعا داریم. حقیقتا من که الان تو برنامه هستم اطلاعی ندارم کدوم یکی از عزیزان وقت فراغتشون بوده و حرم هستن. انشاءالله انجام وظیفه میکنم، همانندی که دعاگوی همه هستم انشاءالله دعاگوی شما هم خواهم بود. ممنونیم از تماستون، انشاءالله حاجت روا باشید. یا علی مدد، خدا نگهدارشون. و اما تماس بعد. سلام علیکم. ظاهرن تلفنشون کانکت نمیشه. و اما تماس بعد رو لطف کنید. سلام علیکم. بفرمایید زیارت کنید آقا سید الشهدا رو در امروز که چهارشنبه است. صلی الله علیک یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائك، علیک منی سلام ابدا ما بمن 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 وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ساقي عطاشة بكربلاء. السلام عليك يا عزيزة الحسين رقية. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا علي ابن أبي طالب. السلام عليك يا فاطمة الزهراء سلام الله عليك. يا إمام حسين، یا امام حسین، تو رو خدا دختر من شفا بده، همه این مریضا رو شفا بده، دختر منم شفا بده. آقای میر خلف زاده، تو رو خدا زیارت که میری زیر قبه برای بچه من دعا کنی، حالش بده. یا ابا عبدالله، به حق حضرت رقیه خاتون، نازدانه آقا سید و شهدا، انشاءالله همه بیماران و دختر شما هم انشاءالله شفا پیدا بکنم. ممنون از شما که این برنامه رو درست کرد که ما بتونیم زیارت کنیم. خواهش میکنم، انشاءالله حاجت روا باشید. انشاءالله بهبودیشون رو ببینید و به ما هم اطلاع بدید، ما هم خوشحال میشیم. ممنونیم از تماستون. یا علی مدد، خدا نگهدارتون. سلام علیکم و رحمت الله. عزیز تماس گیرنده صدای بنده رو دارید؟ سلام علیکم.
بفرمایید خدمت آقا سید الشهدا عرض سلام داشته باشید. سلام علیکم. علیکم السلام. خسته نباشی، از برنامه خوبتونم خیلی تشکر میکنم، ممنون. عجرتون به هم امام حسین انشاءالله. و همچنین ممنون. زنده باشین. السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک یا ابن رسول الله، السلام علیک یا خیرت الله و ابن خیرته، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوسیحین، السلام علیک یا ابن فاطمه الزهراء سیدت النساء العالمین، السلام علیک و علی الارواح التي یا ابا، السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي هلت بفنائک، علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار، السلام علی الحسین و علی امیر الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین و علی اخیک الحسین ابا الفضل العباس باب الحوائج، السلام علیک یا مولاتی یا فاطمه الزهرا، یا السلام علیک یا مولاتی یا زینب الکبرا. عرض تبریک میگم خدمت آقا امام حسین و ابوالفضل العباس، از همتون التماس و دعا دارم انشاءالله که برای همه مریضان اسلام شفای خیر یا الله. اللهم عجل لولیک الفرج. قبول باشه خواهرم. عاقبت شما بخیر انشاءالله. حاجت روا باشید انشاءالله. انشاءالله به برکت آقا سید و شهدا همه بیماران لباس عافیت بپوشن انشاءالله. ممنونیم از تماستون. و اما تماس بعد رو دریافت بکنیم. سلام علیکم و رحمت الله. خب احتمال داره صدای ما رو از طریق تلویزیون بخوان بشنون. عزیز تماس گیرنده بزرگواری بفرمایید. از سلام علیکم. سلام علیکم، وقتتون بخیر. وقت شما بخیر. خواهش میکنم بفرمایید زیارت کنید آقا سید و شهدا برادر بزرگوارشون آقا ابوالفضل العباس علیه السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و اجه فرجهم، صل الله علیه یا مولا یا ابا عبدالله، صل الله علیه یا مولا یا ابا عبدالله، السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک یا ساکن کربلا، السلام علیک یا سید و سالار شهیدا، السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک یا شهید کربلا، السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین و علی یاران حسین، السلام علیک یا مولا یا ابوالفضل عباس ابن امیر المؤمنین ابن سید الوسیعین، السلام علیک یا علمدار دشت کربلا، السلام علیک بر مادر فاطمه ام البنین، السلام علیک بر او چشم تیر خورده، السلام علیک بر او لفای خشکیده، السلام علیک بر او دستای بریده، السلام علیک یا لب دشنه کربلا ابوالفضل عباس، السلام علیک یا کفیل حضرت زینب، السلام علیک یا حضرت زینب کبرا بنت رسول الله امیر المؤمنین بنت فاطمه الزهرا سیدت النساء العالمین، السلام علیکم یا عزیزت الحسین رقیه، السلام علیک یا شهیدان دشت کربلا، السلام علیک یا هفت دودوته، السلام علیک یا اهل بیت نبوت، السلام علیک یا قائم آل محمد یا ابا صالح مهدی یا صاحب الزمان یا شریک القرآن یا مهدی زهرا، اللهم عجل وليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر واجعلنا من خير انصاره واعوانه. ان شاء الله همگی حاجت روا باشید. عذرخواهی میکنم که مدت برنامه ما خیلی محدوده، داریم میرسیم به اوقات پخش اذان ظهر به وقت کربلای معلا. به همین اندازه وقت داریم که دعا بکنیم برای دولت فخیمه آقا امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة
تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر، واجعلنا من أنصاره وأعوانه. اللهم لعن الجبت والطاغوت، اللهم لعن أبا الشرور وأتباعه. امیدوارم هر جا هستید صحیح و سالم باشید، زنده باشید و باشیم تا یه برنامه دیگه از برنامه های سلام کربلا. یا علی. از نوکراتم، از کرم امام حسن شدم، غم تو موندم، آخرش مردم با پیرن سیاه کفن شدم، غم تو موندم، آخرش مردم با پیرن سیاه کفن شدم. یا حسین کرب و بلا، یا حسین کرب و بلا، باز ببین اومدم با یه چشمان خیز جز به گریه کنم.